دوستا و قومای گل سلام از ما که است دیوونه روزی دست ایدی گذشتهش مبارک بلکه بگم که تیم شام است دیوونه روزی دزمم درو خلاص میشه دیگه منی از این ویدیو ما میخوایم یک ازی ترانسفورمیشنی بدیم که برای مردم از ما در نظر از ما بسیار اهم است. کم از کم برای شخص از ما که است بسیار زیاد اهم است. دیگه پیش از که ما این ترانسفورمیشن قد شما که شیر کنم در نظر از ما است که تمامی شما که خبر هستین درباره ازی چرا که هر روز دوانه خبریات درباره ازی گفتگو میشه در مردم است که ماهر است گواهی خور که پیش نه و آدمایی که واقعا کریتیو آدم است یا اونایی که بیزنس مایندید است اونا آلردی اپلیکیشن های زنار که است دیپلوی کرده اونا که است در شکل کاروبار که است تبدیل منند در روزا که است و شما لازمی است قد از اخبار قد از انالیسیس و قد از ایپا یا مطلب قد از سرویس های زنا که است سرکار دارین و خبر است تمامی شما که است استعمال بنه لیکن او اکسپکتی که در نظر از ما که بسیار زیاد اهم است که مطابق ابزرویشن از ما مطابق مشاهده از ما مردم از ما که رجحان چی او طرف نیست یا مطلب او تر بگی که او تر استفاده که باید زوشونه از اون نگاه نقطه نگاه که ما تو که برای مردم از ما فایده مند است او در نظر از ما که رجحان او طرف زیاد نیست یعنی مطلب این جنرال صرف ده حد معاشره از ما نیست دیگه معاشره هم میترسته لیکن منی معاشره از ما کم سے کم درباره ازی گفتگو تقریبا زیرو است باز امروز خاطر ما ضرورت محسوس کردم که اشروی قومار که است طرف ازی که است بایرم لیکن پیش ازی که ما درباره ازی موضوع گپ دیم یا مطلب گفته مردم که است تنشن شما طرف از او که است ببرم ما میخوایم پیش از او که است ما خود مکسه ول تست کردم دیگه گفتم خب پیش از اینکه ما برم روی دروی مردم که است آیا واقعا تو کن لیمیتیشن از این که است چقدر است آیا واقعا نمیتر که درباره ازی گپ زده میشه آیا واقعا قصد ترانسفورماتیو هستن یعنی هستن آیا واقعا مردم از ما میتونن از استفاده کنن خاص طور پر حاضره وری قومی که وسایلش که است بسیار محدود است ذهنا که است بسیار تیز است و مردم که است منی خو همکاری که است زیاد نمونه باز امروز خاطر پیش از اینکه ما بایم ما که است چند چیز که است اول تست کردم خب چند روز پیش که است که مطلب یک ساده ترین تست بود که مطابق ذره دیس خود است ما بود دیگه نال ما پیش نافته که مطلب ما یک دن اسکیجول که داشتم اسکیجول که است زیاد مرفت تقریبا که است باز ما مجبور شدم خود طور که است ری اسکیجول کردم بعضی زیاد مرفت چرا که ذهن انسان که تید نشانه ذهن تو مطلب طرفی یک کار است که مطلب تو یک ماه پیش خود خور اسکیجول کرده گفته خب ما مطابق یک ماه بعد ما که است دینی روز دینی تایم که است اینی کار کردنی هستم باز روی دروی تو دیگه مسئله یا مطلب دیگه ترجیحات انسان که است چنج میشه و بعض اوقات بعضی چیزا که است قص کلان است که ذهن است رو قص ابزار کنه که گلوب چیزای دیگه که تو میگه خب ما د انزی تاریخ تنزی مونوم که است زیاد تمور دیگه ما مطلب بلی گوگل زی چیزا که مونه شما که نام از چیزی که مطلب شما تاریخ ماریخ بلیش که است تو مونین دیگه بلیزو که است ما داده بودم برای خود یک تاسک که است معین کرده بودم دیگه مطلب گوگل برای تو که است یا گودن ایمیل منه یا فر مثال که است یک دفعه تو کو الرت که است تو میده گوگل کلندر ما که است در وقت میسنم بازو برای ما که است ناکافیه چرکی قص کلو ایمیل ما یا او قز مطلب کلو الرت بلی است که مطلب یک دن الرت کی ورسینونه منی تمام از نکست گم باز اون خاطر ضرورت از ما تر محسوس میشدم که گو چیز باشه که است برای از ما تکست میسیج برای امریکا باز ما گفتم خب پیش از اینکه ما برم گودن اپ دانلود کنم یا گو اضافی چیز کنم بیا ما تو کنم که آیا مره ای آی که است از این معامله مره مدد میتونه یا نمیتونه حال دیگه ما منی یک حساب کنم منی نیم منیت هم شاید کمتر یک پرامپت میده پرامپت مطلب گبه که تو میگی خو اینی کاره تو کنم مسئله خور گفتم خب برای اینکه است تو سولوشنش پیدا میتونه گاتو منی نیم منیت گا یک دونه اپ که است برای ما گالی کاری کرد قد پورا کد شی چکی گا دیپلویبل که است که ما میخواستم ورا دیپلوی کنم اول نه دفعه که است ورا ایرر داد باز دوم نه دفعه که ما که است گفتم خب مطلب اینی ایرر ما ایرر که است برای ما دیباگ کنم یا مطلب فیکس کنم شر بس تو کدم که منی
از چند سکند که است گاشر یک نو ورژن که است یک اپدیتد ورژن که است پر مردد ما که است بلی گوگل که می‌خواستم چیزا کنم گاو است تو API والا کریدنشلز است تو کسی می‌خواست دیگه تو کنم یک مسئله از که است دمانی چند منیت که است بغیر از اینکه ما یک کد یاد داشته باشم یا کد کرده باشم کودینگ کرده باشم یا گو لنگویج استعمال کرده باشم یا گو کمپیوٹر لنگویج که است گا برای مگا یک دن اپ لکای کرد که گا دیپلویبل است گا یک مسئله از که است حل خوی بسیار یک کلان ترانسفورمیشن است ما این اپریشن توضیح میدم لیکن پیش از اینکه ما توضیح بدم ما یک چند مسئله دیگرم که است برای امروز نست دیگه امروز ما پیش از اینکه د ذهنم بود گفتم برم خب یک درباره از این موضوع قوما که است گپ دیم لیکن پیش از اینکه گفتم گپ دیم بور یک دفعه دیگه هم که است تست کنم خب بور یک سیمپل اون چیزی که ما گفتم یک سیمپل اپلیکیشن بود که ما می‌خواستم یا متر دیروز مستن که است گفتم یک دانه گیم برای از که است کنم برای یک دانه سیمپل گیم آرکید والا که گامو بازی می‌کرد دریز کی تو من نیم منیت کا برای از که است گیم که است جور کردن گفتم خب صحیح مطلب یک سیمپل اپلیکیشن باشه مثلا یک سیمپل گیم باشه یک مطلب برای تمونه لیکن آیا مطلب یہ از بالغ کار دیگه میتونه مطلب ما کس بخوایم پتانسیل زیر کس برای خود چیزا کنم باز امروز کس ما گفتم خب برای ما کس مسئله که فر مثال ما کس میخوایم درباره یک موضوع کس چیزا کنم مطلب خوب کانتنت کس مطلب تو کس میگه خب ما یار امروز مندیم مثلا کس معنی تیم است ما مندیم یا فر مثال ما کس حوصله خواندو ندارم حوصله خود ما دیپ والا کس ریسرچ ندارم ما میخوایم گو چیز لایت مطلب گو چیز تیار کرده باشه مطلب ما کس دشی گوش کنم یا توخ کنم یا کس بخوانم لیکن کس برای معلومات اضافه کنم لیکن ما خبر نیم کی چیز بخوایم مطلب مود تو نه دانستن چه دو چیز است یک است که تو میخوای که گو چیز بخوانی یک موضوع است در ذهن تو لیکن تو رو واضح کس نموگی پس دیگه موری خودت هم است نه که مطلب تو میگه خو گو چیز باشه که لایت باشه گو چیز باشه که مثلا کس زیاد گرنگ نباشه چرا که اگر رو باشه تو خواندم خو میتنه تو خو مطلب تو قدم خو میتنه پس ذره دزو کس نه مطلب گوگل کس کار نمیتنه خود چی تو باید بسیار بسیار اسپسیفیک باشه برای چیزی کس پس همز خاطر ما ضرورت محسوس کردم گفتم خب ما یک دونه سرچ انجین دیگه کس ضرورت دارم پس مسئله گفتم خب ما مطلب بعض اوقات کی تر که ما نمیتونم پس یا ما بلی پروگامرم یا ما مطلب کس بلی گا که توییتر میگفت یا لیکس میگه برای تریدز کس ما کس تو غنم کس مورم یا فر مثال کس گوتم بلی ریدیت کس مطلب تر ما تو غنم پس اون مردم دیسکشنی مردم است پس دیسکشن خود خبر که لایت دیگه مطلب مردم کس گپ میزنه پس از ترویزو بعض اوقات تو آیدیه گو کس است که مطلب تو خوشت مایه بس مطلب دماغ تر کس حساب کنه از یک لیاز که مطلب مردم که انرژی درینک مخوره که انرژی میده که مطلب تو موری مزید کس و سرچ منی مزید کس تو چیزانی گفتم خب مطلب لیکن برای زی ما باید بسیار وقت خرج کنم که مطلب تو بور گوگل ایکس مطلب برای توییتر تریدز سرچ کنی برای کورا بوری یا فرانسال برای ریدیت بوری لیکن آیا ما مطلب یک تر سرچ انجین کار دارم که یمی دو اکسپکتر کس برای از متوخ کنه یک مود مرتوخ کنه مطلب خب از ما پرسان کنه خب مود است تو چی رنگه بس داد پرسان کنه خب کدام موضوع بس بیسد اون موضوع کس برای از ما کس ریکامندیشن کنه نه که مطلب از جنرال از گوگل کس بلکه بور اپینین مردم کس توخ کنه مطلب یک کنورسیشن چیزه بس توخ کردم که منی نیم منیت یقین چه ماه نمای کس تو گا یک دانه سرچ انجین برای ما جور کرده که مطلب یک طرف شی تو دو اکسپکت میده یک طرف شی کد میده یک طرف کد شست مطلب بک‌گراند کد دوسته یک طرف شست که مطلب مو اوورویو شه مطلب تو مو اکچوال فیس اینترفیس والا که تو قد کستمر که من مور تور مطلب تور نشو میده و یک ایریه داره که مثلا تور مگه خو تو ای میخوای بلیزی مزید بیلد کنی جور کنی تو بازم کست آپشن میده مطلب ما درو از گوگل که مطلب ایش است جیمینای که مطلب تمامی داره تمامی اکسس داره دنام کنوس است مطلب بریزو که استفاده داره و گپ شمیزم پس اول دفعه که ما سرچ کردم مطلب منی سرچ که داد دیگه خوب بود سرچ لیکن امو از منی توییتر که است سرچ نتونست بس ما که است گفتم خویر تو مطلب سرچ نتونست و بریز ما که سرچ انجین دیگه که است جور کرد دنامی چیز که است دنام کیوریاسیتی سرچ یا مطلب که است دنام یک مطلب یک نامم بریش که است داده به هر حال
دو دفعه مطلب که کد دو دفعه مطلب خالیو ردیت و کورار نار کسته برایم سرچ میکرد، لیکن از منی تویتر کسته و سرچ نمیتونست، گینه تویتر مادرن ایکس کسته. به هر حال مطلب ما دیگه تایم سپند نکردم، چرا مطلب تایم پیش از من نبود، لیکن ما خالی درو لیمیتیشن هم درو مطلب این درسته که درو میتونه برایشون کسته جور کنه. لیمیتیشن بزمزو خاطر تو باید قدازو گفتگو کنه، ده استایل گفتگو قد آدم که مثلا یک گبر که تو میزنی شاید و قد براده قد جنراله که مطلب تو باید فول اسپیسیفیک باشه، نه که مطلب تو بگی خب بیکگراندش چی رنگه باشه، مثلا کسته یک کانتکست تو برایش کسته بیدی، نه مثلا کسته تو بسیار هر اکسپرت کسته برایش اسپیسیفای کنی. مطلب اینی قد ما کسته برایش فهمیدم و دیروز که ما میخواستم درباره چیزا کسته تو کنم که مطلب تو برای مارکت ترند کسته تو رو تو حال برای مارکت ترند که تو میخوای تو کنی منی زوم کسته هر کٹا فرما کی اینجی استا اونا کسته خود خو وایت پیپر کسته پابلیش نه، مطلب یک اپینین ماهر آدم است که برای تو خالی خونجی لیست ازو کسته تقریبا گو 20-25 دانه کسته ما برای صوت کسته لیست کردم، ما کسته برایش چند نام کسته میدم، مثلا تو میگی یار خو بلیک راک کسته دینوان مثلا کسته آرک اینوستمنت هسته، مثلا کسته اسکیتی وود هسته، فر مثال کسته تو میگی خو کٹ بینکار، مثلا تو میگی خو چیس هسته دینوان یک مثال ما کسته شمور میدم. بزمی تر کسته یک بلوک فرمای دیگه مسته که مثلا اونا کسته کارش این میسته که اونا مارکت ریسرچ نه مارکت ترند مونه بزنا کسته وایت پیپر کسته پابلیش مونه بزو مطلب از خاطر زو پابلیش نه تا که مردم و اینوسترز هسته اونا رو بخانه توخ کنه و بزونار کسته کنسلتنسی از نار کسته بیسیکلی د کار از نسته اونا بیسیکلی کنسلتنسی خسودان کار از نکسته یعنی ریسرچ هسته دیگه نال تو خال مطلب ما کی تو کنم خال ما بخوایم یک وایت پیپر که ما بخوام ما باید پر روز برشتیم کم از کم ما فول دیپ میخوام بگیر اکسپکت کسته ما تو اونم نه، مثلا تو نه صرف دیتاش کسته تو اونی تو ریسرچ میترش کسته تو اونی تو کنکلوژنش تو اونی بس تو اونی که می آدم گوچس خسودانه مونه بایست است یا مثلا کسته نیه دیگه مطلب اونو تمام چیز کسته تو منی نه، بس برای زو خود بسیار تایم میخوام ما باید برم هر چیزر کسته بخوان چرا که پیسه اینوستمنت دیگه تو پیسه تو میخوای من یزو کسته بیندختی و تو دیساید کردنی بیست ازی ما چه قسم پرسنتیج شر د کدوم جای اندختنیم و معامله پیسه ته دیگه اگر تو مطلب صحیح ریسرچ نکنی میتن پیسه تو لوز کنی، اگر تو صحیح ریسرچ کنی میتن تو پیسه فول زیاد کنی، خو مسئله پیسه دیگه همزه خاطر کسته تو باید کسته اینجا مردم باید احتیاط کنه. خب به هر حال ما گفتم خب مطلب ما میخوایم که مارکت ریسرچ کنم بیس از او کسته ما چیزا کنم خب بنال تو بور برای از ما کسته سرچ کو هرچ قصد که فالتو سرچ نه هرچ قصد که وایت پیپرز استم نه هر تو سرچ کو سمریز نه کستمر بیدی مطلب تو کنو که مطلب ما تو کنو که اکثر از ناکسته مارکت رکسته چطور درو انالایز نه و کدام طرف را درو مگه تو مگه پیسه خبیندخت کجا مگه پیسه خنندختو و اگر اندختی هم از وقت بگی چه قسم پرسنتیج چرا کدام فرما کسته چه قسم پرسنتیج منی کدام جای میندخته و چرا اندختن دیگه تمامیش که تو اندختی تو رو دمنی شاید کم تایم لگید مثلا یک منیت 2 منیت لگید تا که مطلب دیپ سرچ کنه بروکت بریز کسته بروکت فول خوشنمای سمری کسته ما ده حساب کنم شاید کو 1 घंटा یا نیم घंटा که ما سپند کنم بلیش که چرا که تو باید غور کنی تو والا بخانی خب مطلب توال ویریفای نکردم لیکن گاد دماغ ما کست یک پیکچر لگید نه مثلا یک داوت که تو داره میگه خو یار دزی انسرتینیتی که مثلا منی دنیای سیاست است و د دنیا درو میچلا مطلب کست تو دزی دور چکار کنی تو صبر کنی بیندختی کجا پیسه بیندختی کجا نندختی مطلب یک بیگ پیکچر کست بریز و مان تو خنالی دو طرف مثلا کست تو کنو یک زمان است اینال مطلب اینی کپیبلیتیش ماش گفتم اینال مطلب ما میخوایم کم توضیح بدم چرا کسته برای مردم اهم است و چرا برای اندیویدوالز اهم است، چرا برای کوابا اهم است، چرا برای استودنت اهم است، چرا برای اسکولایز مکسته اهم است، چرا برای تیچرز مو طرف طرف شروع چانچ پر برای از ما چند سال پیش کسته استم کٹا مسئله کسته بیریر که مطلب در دنیا بود بیریری لنگویج است، بیریری زبان است نه یعنی زبان انسان و زبان کمپیوتر است. حالا زبان کمپیوتر برای از ما کسته سخته بسیار اصول میخواد زبان ریاضی وری است دیگه مطلب که ریاضی روش نی باز آدم است که مغز ریاضی داره خوش ما خونه خوبه باز آدم است که اصولش نداره ریاضی حل نمونه دیگه شما کسته توخ کردن
بزمزو خاطر کست اون دنیای لاجیک دیگه تو لاجیکل ولا گپ میزنه برای امزو کست او زبان ازو کست یاد گرفتوشی کاری هر انسان نه و حوصله نداره که مردم اگر تو یک چیز زحمت بکشی چند هفته ولیش بیزنی تو یک چیز جور کنی آیدیاش خوالیده گپ اصل گپ سر ازو کست معامله من ازو گو بگ بای بس تو شتا بور دیگه که گنٹه بیزنی یا روزا بشنی که تو دیبگ کنی یعنی مسئله تو کست چیزا کنی خود چه قصد کتا چه قصد مطلب خونجگری میخواه چه قصد مطلب کست حوصله میخواه چه قصد مطلب کست میخواه که مطلب تو مغزخوری کنی منیش کست لیکن یالی ده منی منیٹس کست تو که مسئله داره تو کود خو بیدی که مگی خو میر دیبگ کو گاورست کست دیبگ کنه دیگه مطلب تو کو مده منیزی خط کلان چیز خو منیزی تمام کلان رکاوٹ که منی مردم او زبان بود مردم کس زبانای مختلف زبانای کمپیوٹر درو میمات شما نمایش خبر استین ما مطلب یک چندینش موگم لیکن ما ماهر نیم منیز ما این قسم خواهم بگم مثلا یک زمان موریزه بود مردم گفتار کست جاوا کنو یا HTML کنو مثال طور پر مثلا د دور از مو کم مطلب پایتان کسته پاپولر شدی جنرال کسته مطلب علاویز نه کسته یک بلوک زبانای دیگه است ما یک بندل کتابا کسته جمع کردن دوباره از نه اراده کردن دوباره الگوریتم کسته موٹو موٹو کتابا جمع کردن که مو یک تمام بی خواندنی اینار کسته اینار استعمال کردنی به هر حال پیش از اینکه ما مطلب دیپ ڈائیو دیم منیز کتابا مثلا کسته مسئله کسته حل شد خلاصه کسته ننالم ما از این پیش من یک ویدیو گفتم منی امریکا کی کلانترین آفت کمپنی هستی که اونار مگنیفیسنت 7 مگه اونا کسته تمام شی ڈیجیٹل یعنی منی دنیای چیز هسته منی دنیا اینترنت هسته و همون ترکسته شما دکانایی که یک زمان خالی فیزیکل استور بود مطلب کرو پاپولر بود اونا کسته دیجیٹل ورژن خم داره و اونا کسته کامیاب مود دنوان مثال مثلا کسته ما والمارت مگم منی امریکا کسته بسیار یک ولوک کرو فیزیکل دکانا داره در پوره امریکا کسته داره لیکن یالی ورژن آنلاین کسته درو کامیاب تر درو کسته ریه مقابل فیزیکل دکانش کسته خو یالی تو اندازه دی دیگه مطلب کسته تو کنو که هو کمپنیایی که زمان فیزیکل بود اونام کسته مجبور شدن که از خود کسته چیزی جور کنه دیگه تو برای زو تمام از نکسته چیز بود مطلب بود رادمار اینا کسته چیزام کد گفته د زبان انگلیزی که هایرم کد و رادمار کسته اینا میورد کسته که اونا کسته زبان کمپیوٹر داشت یاد داشت بس اونار کسته تمام کلو پیسم کسته ملاهم شد دیگه امزو خاطر کسته یک برای یک اکثر مردم کسته مسئله زبان که مطلب اونا کمپیوٹر گفتن میتونست خود تو چی کار کنو برای ازمو کسته چیز جور کنو اونمو کسته کلان رکاوٹ کسته برای ازنا کسته برای مردم آود اینال کسته مویای که مادن امو مسئله کسته حل کنه اینال مثلا تو دیگه زبان نداره تو د عام زبان انسانی تو قچ گب میزنی خو ما مثلا اینی چیز میخوایم تو همین چیز برای ازمو کسته جور کنو دیگه مطلب اگر تو کلو براد بدی مطلب برای تو مطلب خو باید یاد بگیری مطلب تو قضیه چطور گفته اون ماشینه دیگه اون انسان نیه پس همون خاطر که است تو یک باید تو یاد بگیری که مطلب تو بسیار اسپسیفیکشن یک کتا گب اگر تو داری یک کتا ایده که تو داری اور تو باید میده کنی شده بزم میدهش از پرسان کده پوری و ده اگر او غلط کد بس تو د زبان قد آدم گب میزی تو باید قد زو گب زده پور خو اینی شی غلطی اینی جماینی میخوایم اینی چیز نمیخوایم اینی میخوایم تو باید قد زو گفتگو کنی تا که مسئله تو رو حل کده بور یعنی حساب کنو تو قد یک ماهر آدم کسته ششته فول ماهر فول ذهین انسان کسته و تو قد زو که گفتگونی نه صرف تو یاد میگیری او کسته مسئله تو رو حل نه راه کشام کسته برای تو او کسته جور میشه بس امزو خاطر کسته ولی لازمی نیست که مطلب تو خالی انگلیسی یاد داشته باشی تو میتونی د اردو گپ دی تو میتونی د فارسی گپ دی تو میتونی د عربی گپ دی حال شما شیندن خو یک بلوک مردم از مو کسته د اردو ولا کسته زبان اسکولینش کسته د موضوع شده کو کسته یک بلوک از مو د فارسی کسته شده خو تو میتونی علاوه انگلیسی تو د زبانام کی گپ دی اون تمام از زبانار کسته مفهمه ذره د زنیه که تو انگلیسی یاد داشته باشی بزمزو خاطر کسته مایر کسته مگویم بسیار کسته ترانسفورماتیو است اینال منیزی لیمیتیشن چیزه گاه که لیمیتیشن بود او لنگویج بود نه خود زبان کسته بود لیکن یالی که مطلب چیز است او صرف فکر انسان است او صرف کسته تخیل انسان است گپ سرزی است که توی قد یک اوتر خوب خیال بایی که او خیال است تو تبدیل د کاروبار شونه اگر تو مطلب اوتر خیال د ذهن تو بایا یا مثلا تو تو کنی مثلا می که تو درو استعمال نمونیم زی دنیا است تو گو مسئله تو پیدا کنی تو کنی خو مسئله کسته حل چیزی پیش نبوده تو حل زور کی تو پیدا کنی خود زو کسته من کاروبار کسته تبدیل میشه
دیگه نال تو کنی اینی تمام از این چیزا که است برای تو چیزش نال دینوان مثال ما که است یک گپ میزنم برای چیزا که است مثلا تو میخواستی گازمان میخواستی سامان خور بله اینترنت که است تو سودا کنی حال خب تو میدن بله فیسبوک هم تو سودا کنی تو مارکت برای تو میدن لیکن تو میخوای از خود یک دانه ایده جدا وبسایت داشته باشی از خود که است برندینگ کنی تو خود تو چیکار نه و تو لنگویج یاد نداری یا تو پیسه نداری که تو پروگامر بدی که برای تو کس جور کنه تو ضرورت از نه تمام چیز خلاص شده حالا مثلا تو خالی ایدهش داشته باشی از دیگه مردم که مختلف باشه تو میگه ما سامان سودان سامان مختلف باشه سرویس تو کس مختلف باشه گو مسئله تو حل کردنی باشه تو میگه خو این علما برای خود سایت ضرورت دارن تو بگی خالی تو دیسکرایب گفته بوری دیگه تو باید رو میده کنی اسپسیفیک تو چیز میخوای و برای تو کس جور نه و اگر تو خوشتم نماد یگو چیز که جور کرده خوشت نماد رو خو من چیز خوش نماد دا انتباهشون و رئیس تو کس فیکس کرده مور دیگه رئیس تو کس بهتر کرده مور دیگه مزو خاطر ما گفتم این دوری بسیار بسیار ترانسفورماتیو است بزمزو خاطر تو کنو نال برای مردم از مو که آسان شده نه نال مثلا تمام از کارا یا تمامی مردم کمپیوٹر هم داره تمامی مردم خود یگو زبان خیلی گپ زده میتونه یا فارسی یا اردو یا انگلیسی کس میتونه پس اینال مو فوکس از مو که برای چیزی است که تو دو چیز اینجا که بسیار زیاد اهمیت داره یک مثلا تو صحیح کمیونیکیت بتنی صحیح گفته بتنی گپ خور گفته بتنی اسپسیفیک کس گپ خور تو کس گفته بتنی دیگه اونو بسیار زیاد اهمه و دیوم کس تخیل مطلب ما خو از یک لحاظ خوش قسمت هستم که مطلب در اسکول که ما بودم در اسکولینگ یک دو دنه سه دنه تر استاد بوده که اونا کس مور گفته که از زبان که زیاد اهم کس تخیل تو تخیل خور کس موٹا کن تخیل خور کس پرورش بدن برای تخیل کس که مورد انگلیسی ایمیجینیشن که بسیار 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 کٹا رول داشتن و خوش قسمتی این بوده که در شروع که از کالج که برو بدر شده در شروع سال کالج یک چند دنه تر کتابام رو دروی مماده که اونام کس فوکس په لیمزی کده که تخیل بسیار زیاد اهمه تخیل کس بسیار زیاد اهمه است پس هم خاطر کس او د ذهن مو ششته دیگه مو کس پشت موضوع کس گشت رفته و همیشه کس د یونیورسیتی که مو بدی مطلب گفت گبی یگو دنه کټه ایدیا هم گفت مو باید پیدا کنه از پشت کس بیگشتن اگر گشتن شما کلانترین مسئله کس تنها کس میتونن حل کنه و اونو چیزا بود که مطلب د شخصیت سازی از مو بسیار زیاد اهم بود و زمین چیز کس ما میخوایم منی اسکولا کس باشه امی چیز کس ما میخوایم ما نمیگم مطلب تمام ٹیچرها کس پڑھاو کنه لیکن کم سے کم یگو آدم‌ها که بعض اوقات که منی اسکولا که باید بوره نه که اونا که بوره و ارزش از این چیزا که نه صرف بچار نشو بده بلکه بریز نه که دیمانستریت هم کنه نشو میده خو مطلب چطور یک دنه خیال چطور تنسته یک چیز را تبدیل کنه چطور تو د عنوان انسان د زور خیال که تو میتونی کو کلان مسئله که تو حل کنی اینی چیزی که تو بچار بدی بچا که خامخا اهمیت خودون هم فهمه اهمیت خیال هم فهمه اهمیت سوچ هم فهمه اهمیت فکر کردن را که مفهمه و زمینه امزو خاطر درام میگم در دو روز مو دروس کارا وسایل لیاز آسان شده بیریر که مطلب بود لیاز زبان که بریشم که مسائل که درو واضح میشه از این قدم بهتر میشه تا هنوز زمانه مطلب پرفکت خب بعضی لیمیتیشن خبرش داره لیکن از این قدم مضبوط میشه پس او چیزی که مطلب مردمان میتونه ریلیونت بله مردمان خاص طور پر برای حاضر مردم درو میگم تو د مریابات شته تو د بروری شته تو د کابل شته تو د تهران شته تو د امریکا باشه د استرالیا باشه در جای باشی برای تو کس تمامی برابر شده این تنی است که تو بگیار ما استن د امریکای نه که د مریابات مازنه که د زورتر مش مسخاطر که ما د یک ملک نمبر 1 ملک متما کس شتم نه د بنیاد زینی تو که د مریابات شته تو د ریاضی شته باشه د دوم سگو شته باشه مثلا تو که گیر تو کمپیوتر باشه اینترنت است تو امو چیزا د گیر استیم چیزا د گیر از ماسته پس فرق منی دون فرق د زی دور از ماسته دیگه مسئله وسایل نیست مسئله چیز است مسئله تخیل است دیگه امزو خاطر ما گفتم که این چیز را موبایل بلیشی فوکس کنی زور بزنی و گبی تخیل رکسته که بچار شطور یاد بده که مثلا کسته اونا نه صرف خیال خور اهمیت بفهمه بلکه اور کسته استفاده بتنه و اور استعمال کنه ترویزو کسته بهترین استفاده کسته از ای آی بتنه خب دوستا کسته ما نمیخوام تایم شما کسته ضایع کنم من قصد برای ما کسته کافیه فعلا مطلب اگر شما د ذهن شما یگو سوال ما لازمی است شما می اینتراکشن دارین د اردو داشتین د فارسی کسته قدزی داشتین اگر شما
گو خیالات دارین، گو سجشن داشتین که مطلب تو مخالن برای مردم از مکست مفید میتونه باشه. چرا که ما یک بسیار گریزه گوشی است که است گفتم خود شما میتونن یک گلوک گوشه دیگهش خبر باشین که ما خبر نباشم، یک گلوک چی کارای یک تجربه شما تا میتونین شیر کنین، نه صرف که مطلب نو اکسپرت باشه، صرف تجربه خودتون خود میتونین شیر کنین. از تجربه شما هم که است یک گلوک میتونین یاد بگیری، نه میتونه برای دیگه کس راه کوشا باشه که تو بگی خب ما مطلب میخواستم این مسئله داشت، این مسئله از مرکز است حل کرد. ما منتظری از این کامنت های شما هستم که مثلا که یگو پهلوی دیگه شما واز کردین باشین یا تجربه ذاتی خودون خور که گفته باش بگین که مطلب شما چطور از این استفاده کردین، شما چطور که مستفید شدین و تا که مو بتونیر که قد قوما که شیر کنین، یا شما گو سوال دارین در این باره که یا تنقید میتونین دوباره ازی کسته دزمه برسن ما کسته کلو خوشحالم شم یک دفعه دیگه هم کسته ایدی گذشته شم مبارک و اگر روز تیم است توغمنین روز شم خوش و اگر شاو تیم توغمنین شام شم خوش. یک جهان تشکر.